تلویزیون بهار، تلویزیون مردمی که شامل برنامه‌های هنری، فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، ورزشی و موضوعات داغ روز می باشد. پس تلویزیون بهار را دنبال کنید. بهار تلویزیون دی اوالی او پیوستون رښتینه غږ. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران و خواهران بسیار گرامی، هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله. امیدوارم همه شما همراهی فامیل هایتان با صحت و سلامت باشین و شب و روز را به خوشی و در چوکات هدایات الله متعال بگذرانید. الحمدلله ما شما که مسلمان هستیم و پیرو حضرت محمد صلی الله علیه و علی آله و سلم هستیم، بشک ولادت آن حضرت، بعثت آن حضرت، سنت آن حضرت، پیام آن حضرت، شخصیت آن حضرت، خدمات آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم برای ما و شما بشک اهمیت خاص و ارزش باسزایی دارد. شخصیت پیغمبر صلی الله علیه و سلم مانند یک بحر پر از حکمت است که سخن هیچ انسان آن را نمیتواند احتوا کند. چرا خود خداوند متعال برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه و انک لعلی خلق عظیم، میگه و بیشک خودت بر اخلاق بسیار بزرگ و عظیم قرار داری. و خداوند ما شما را توفیق بده که با شخصیت پیغمبر صلی الله علیه و سلم خوبتر آشنا شویم و جزئیات شخصیتش. درباره خدمات پیغمبر صلی الله علیه و سلم مهم است که ما شما کمی آشنا شویم، حداقل یکی از خدمتهایی را که برای بشریت کرده با او توجه کنیم که در او تغییر معیارهاست. معیارها و استانداردهای مهم روحانیت، معنویت و اخلاق پیغمبر صلی الله علیه و سلم با پیامی که آورد تغییر داد. قبل از بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم جهان معیارها و استانداردهای روحانیت و معنویت و اخلاق در کشیشها و در راهبهای ادیان مانند مسیحیت و یهودیت و دین بودایی جستجو می کردن و برای مردم تو فامانده شده بود که اگر شما می خواهین به خالق جهان نزدیک شوین، اگر شما می خواهین خالقتان را عبادت کنین، باید شما جامعه را ترک کنین، باید شما دنیا را ترک کنین، باید لذات دنیایی را ترک کنین و دیگر را وجود نداره که شما به خدا نزدیک شوین و حتی از ازدواج یا باید دوری کنین. ولی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم وقتی که پیام را آورد و این معیارها را طور تغییر داد که از کشیش ها و از راهب ها ای را کشیده و به موقعیت ها و موقف های اجتماعی، موقف های خدماتی، موقف های سیاسی جامعه تبدیل کرد و گفت که شما بعث اگر قاضی قرار دارین، بعث والی قرار دارین، بعث پلیس، بعث عسکر، بعث معلم، رهنما در جامعه قرار دارین، این مواقف کلش موقف های دینی است و شما کارتان، خدمتتان در جامعه جز دینداریتان است و هر قدر که شما در متن جامعه قرار داشته باشین، در بین جامعه قرار داشته باشین و فعال باشین در جامعه و خدمت به خاطر الله بکنین، اما قدر شما ثواب زیاد میگیرین و اما قدر شما اجر و مقام خاص پیش خداوند می داشته باشین و همطور لذات دنیایی را مانند ازدواج و غیره را نه تنها که جایز اعلان کرد بلکه گفت که سنت مس و ایرای مس و کسی که از سنت ما پیروی نمیکنه از ما نیست. بله، پیغمبر صلی الله علیه و سلم واقعا که باعث رحمت برای بشریت آمده و خداوند متعال نه تنها که قرآن باعث رحمت اعلان کرده بلکه پیغمبر صلی الله علیه و سلم همچنان اعلان کرده و گفته که ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم خداوند میگه که خودت را جز رحمت برای جهانیان نفرستادیم. واقعا شخصیت پیغمبر صلی الله علیه و سلم، هدایاتش، زندگیش، کتاب را که خداوند برش داده که قرآن است که به ما آورده، سراسر پر از رحمت است بر انسان. هر قدر که ما زیادتر آشنا شیم، زیادتر عمل کنیم، اما قدر ما از رحمت الله مستفید میشیم و رحمت الله بالای ما و بالای جامعه ما جاری میشه. مخصوصا در این شب و روز و در این عصر که جامعه ما پر از بی‌عدالتی ها، پر از ظلم، پر از فساد، پر از بداخلاقی، پر از تبعیضات، تعصبات، جنگ ها، خونریزی ها و قتل ها و کشتن ها است،
بیشک ضرورت داره به این حالت. از هر وقت دیگه که در زیادتر که ما به طرف الله و به طرف رحمت الله رجوع کنیم و کوشش کنیم که پیروی پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیادتر شویم و به کتاب الله چنگ بزنیم تا که واقعا از این بدبختی ها ما خود نجات بتیم، چرا در هدایات الله راه حل برای تمام از این مشکلات موجود است به صورت عملی. و اگر ما و شما درک کنیم و همچنان خداوند متعال هم کتاب خدا و هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم باعث نور اعلان کرده، نور یعنی روشنی، و خداوند میگه قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین، بیشک برای شما از طرف الله کتاب و نور و پیغمبر صلی الله علیه وسلم و کتاب روشن براتان آمده. یعنی ما هر قدر که با کتاب و با پیغمبر زیادتر آشنا شیم اما قدر در روشنی قرار میگیریم و از تاریکی خود نجات میتیم، تاریکی جهل، تاریکی کفر، تاریکی نفاق، و در روشنی انسان هوشیار چقدر تصمیمای خوب گرفته میتونه، چقدر خوبتر حق از باطل تفریق کرده میتونه. دیگه ما و شما هر قدر که بیگانه باشیم اما قدر بیشک در تاریکی قرار داریم. خواهر و برادر عزیز، خداوند متعال برای پیغمبر صلی الله علیه وسلم وظایف خاص تعیین کرد که بیشک به وجه احسن و به صورت اعلی انجام داد، و همچنان برای ما و شما در مقابل پیغمبر صلی الله علیه وسلم خداوند سه وظیفه خاص را تعیین کرده: یکی اطاعت پیغمبر صلی الله علیه وسلم، دوم پیرویش، سوم دوستیش. خوب توجه کنیم برسیش. اطاعتش یعنی بجا کردن اوامرش و هدایاتش، و آنقدر خداوند متعال سر از این موضوع تاکید کرده که اطاعت پیغمبر اطاعت خود اعلان کرده و میگه و من یطع الرسول فقد اطاع الله، هر کسی که اطاعت پیغمبر کرد اطاعت الله را کرده. بله، و همچنان پیروی که وظیفه دوم ماست، پیروی سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم، پیروی و مطابقت روشش، این هم خداوند آنقدر مهم اعلان کرده که دوستی خود مشروط به پیروی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان کرده. گفته میگه در قرآن کریم خداوند که قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی، بگو که اگر شما واقعا الله را دوست دارین دیگه مرا پیروی کنین. سبحان الله. و همینطور وظیفه سیم ما که دوستی پیغمبر صلی الله علیه وسلم است، خداوند اعلان میکنه در قرآن میگه النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، میگه پیغمبر برای مؤمنین از جانهایشان کرده سزاوارتر است، یعنی از جان خود کرده باید زیادتر دوست داشته باشند. دوستی پیغمبر صلی الله علیه وسلم جزء ایمان مسلمان است و این دوستی را توسط فرستادن صلوات، توسط اطاعتش، توسط پیرویش ما و شما میتونیم زیادتر و زیادتر نشان بدیم. برادر و خواهر عزیز، ما و شما کوشش کنیم که این سه وظیفه خود در مقابل پیغمبر صلی الله علیه وسلم که در حقیقت وظایف ما در مقابل خداوند است، چون خداوند امر کرده دیگه، این باید همیشه انجام بدیم، در طول سال انجام بدیم، هر ماه انجام بدیم، هر هفته انجام بدیم، هر روز انجام بدیم، هر ساعت کوشش کنیم انجام بدیم. در هر کار و وظیفه که هستیم، در دولت کار میکنیم، در مؤسسات کار میکنیم، در مکتب هستیم، در فاکولته هستیم، در خانه هستیم، باید هر کار خود کوشش کنیم که مطابق سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمل انجام بدیم، و واقعا هدایات اسلام در هر مورد حیات ما تطبیق میشه اگر ما یکم این هدایات به صورت علمی و به صورت درست درک کنیم. و باید بفهمیم که این واقعا وظیفه ما در طول سال است، اما اگر در یک روز معین، در یک وقت معین مردم تجلیل میکنه سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم از سیرتش، و در این وقت قلبهای مردم باز میشه و تشنگی مردم زیاد پیدا میشه و زیادتر میخواین که بشنون از سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم، و انشاءالله قلبهایشان طور باز میشه که امید است که در باقی سال باز اینا پیرو پیغمبر صلی الله علیه وسلم شوه. اگر تو واقع شوه، در اون صورت ما و شما میگیم الحمدلله که خداوند تو یک فرصت مساعد ساخته که مردم به سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعد از زیادتر توجه میکنن از نتیجه تجلیل میلاد. به این اساس است، به این فلسفه است، به این امید است که اکثریت علمای اسلام تجلیل میلاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم جایز میدانن، به شمول علمای بسیار بزرگوار مثل امام نووی، مثل جلال الدین سیوطی، مثل ابن حجر عسقلانی. بله، اینا همه ایرا جایز میدانن و از مفادهای گوناگونش اینا ایات میکنن. خواهر و برادر عزیز، خداوند متعال ما خودت توفیق بده که هرچی زیادتر به خیر باد ازی خود آشنا بسازیم به ایرا، و کوشش کنیم که خود و کشور خود از این حالت نجات بتیم و به طرف الله نزدیک بسازیم، و خداوند متعال برای مؤمنین
واقعی برای مؤمنین پرکفایت و پر اهلیت فرصت بده که در موقف های قرار بگیرن که وطن ما را به طرف رحمت الله زیادتر نزدیک بسازن، مردم ما را به طرف رحمت الله زیادتر نزدیک بسازن و کشور را سوق بتن به طرف عدالت، به طرف عدالت خداوندی، به طرف حق، به طرف نجات، به طرف نجات از مشکلات دنیا و از مشکلات آخرت. خداوند ای را همه ما شما را توفیق علم و عمل نصیب کنه. آمین یا رب العالمین و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تلویزیون بهار، تلویزیون مردمی که شامل برنامه هنری، فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، ورزشی و موضوعات داغ روز می باشد. پس تلویزیون بهار را دنبال کنید. بهار تلویزیون دیوالی او پیوستون ریختین غک.